سلام، عرض ادب و احترام خدمت دوستان عزیز. میرسیم به فصل 4 از کتاب شطرنج خود را بسازید، جلد دوم، از نوشته های جناب آقای استاد آرتور یوسوپوف. خب خوشحالم که در خدمت شما عزیزان هستم. من مهرداد آهوران، مربی بین المللی فدراسیون جهانی شطرنج هستم. فصل 4 در مورد قواعد شروع بازی قرار هست صحبت کنه. مهمترین قواعد شروع بازی رو خدمت شما عزیزان میگیم: گسترش سریع، جدال برای تصرف مرکز، مبارزه علیه ایده های حریف که مهمترین ها هستند، برپایی یک ساختار پیاده‌ای منسجم و خوب قوی، برپایی ساختار پیاده‌ای که بدون نقص باشه، انتقال به وسط بازی، ابتکار عمل و مهمترین قواعد رو راجع بهش می‌خوایم بحث بکنیم. خب نخستین قاعده‌ای که در شروع بازی بایستی براش اهمیت قائل بشیم و انجامش بدیم، گسترش سریع همه سوارهاست. قاعده دوم جدال برای تصرف مرکز هست و قاعده سوم مبارزه برای اینکه ما جلوگیری کنیم از اجرای گسترش خوب و بازداشتن طرح‌ها و ایده های حریف، بازداشتن حریف از کنترل مرکز. این بهترین عملکردی است که یک بازیکن در شروع بازی میبایستی انجام بده. میریم به تماشای اولین بازی آقای باتوینیک و اشمیت سال 1960 در المپیاد لایپزیگ. ببینیم که این بازی چطور انجام شده و به کجا رسیده. D4 C5 و حرکت E5. سیاه میخواد بنونی بازی بکنه با حرکت D6 E4 G6 و خب فیل قراره به خونه G7 بیاد در بنونی. میدونی که در بنونی سیاه تصمیمش بر این هست بعد از فیل G7 کردن پیاده های آ و ب رو برونه در جناح وزیر، عملیات گسترده و حمله ای رو اجرا کنه. اسب F3 فیل G7 فیل E2 اسب F6. سیاه آماده میشه برای قلعه، بر روی پیاده E4 فشاری وارد کرده و سفید رو مجاب میکنه به این که باید از پیادهش دفاع بکنه. خب حرکت اسب آ6 سیاه به چه سبب انجام شد؟ این حرکت گویای این هست که سیاه میخواد اسبش رو به خونه C7 بیاره، کنترلی بر روی خونه B5 داشته باشه و در ادامه بره به سراغ طرح‌های A6 B5 رخ B8 فیل D7. این طرح‌هایی هستش که عمدتاً سیاه در بنونی ازش استفاده میکنه. خب بعد از قلعه رفتن سیاه اسب C7 میکنه و حرکت پیشگیرانه ای رو سفید انجام میده به سبب اینکه کمی فضا برای خودش ایجاد میکنه و جلوگیری میکنه از B5 سیاه. فعلا تا این لحظه A6 در راستای اهداف سیاه هست. اسب به خونه D2 میاد برای رفتن به خونه C4 و همچنین شاید حمله آینده آتی در جناح شاه و مرکز تصمیمی باشه که سفید میخواد انجام بده. خب اسب سفید عازم خونه C4 هست برای کنترل جناح وزیر و مرکز. سیاه حرکت فیل D7 رو هم انجام میده، آماده شده برای B5 اسب C4. حرکتی حساب شده و دقیق. خب با هم دیگه ببینیم که سیاه اینجا حرکت B5 رو انجام داد چون موقعیتش رو داشت و حرکت B5 رو انجام داد. چنانچه سفید بخواد با اسب بازی بکنه، اسبش رو به خونه E3 برگرده B4 و وضعیت سیاه ایدئال میشه. اسب باید بلند شه، اسب C3 و هم پیاده از دست میره، پیاده D5 ضعیف میشه و سیاه به اهدافی که میخواسته رسیده. بنابراین اینجا آقای باتوینیک حرکت جالب E5 رو انجام دادن که حرکتی دقیق و درست هست. شاه سیاه در مرکز صفحه باقی مانده و حمله جناحی رو میبایستی با حمله در مرکز سفید پاسخ بده. یکی از قوانین اصلی در بازی شطرنج است. بعد از پذیرش پیاده در پیاده، آ در ب، آ در ب، رخ در رخ، وزیر در رخ و اسب پیاده مرکز رو میزنه. خب چنانچه ملاحظه میفرمایید وضعیت در مرکز کمی باز شده، به ضرر سیاه هست. امنیت شاه سفید رو ملاحظه میفرمایید و اینکه فعالیت سوارها به چگونه پیش خواهد رفت. خب در ادامه حرکت سیاه حرکت B4 بوده که در بازی انجام شده و خب چنانچه میبینید پیاده D5 امکان زدن توسط اسب F رو داشته. با هم دیگه ببینید اسب در پیاده D5، اسب در فیل
و خب اینجا شاه نمیبایستی که اسب D7 رو بزنه، بلکه فیل در اسب C3 بهترین پاسخ هست. اسب در C5 فیل بر میگرده و وضعیتی است که سیاه میتونه به بازی ادامه بده. یه 2-1 در جناح وزیر سفید داره، ولی خب بازی همچنان قابل ادامه دادن هست. اسب میتونه به D3 بیاد، فیل میتونه به F3 بیاد، فیل به E3 و بازی در جریان هست. خب برمیگردیم به شاخه اصلی بازی، جایی که حرکت B4 انجام شد توسط سیاه و حرکت تماشایی D6، حرکتی جالب توسط آقای باتوینیک صورت گرفت. قصد سیاه این بود که اسب C3 رو دور بکنه و بتونه به راحتی پیاده مرکزی رو بگیره. با حرکت بینابینی D6 وضعیت کمی فرق میکنه. پیاده رونده‌ای برای سفید در خونه C7 ایجاد شده. سیاه امکان قلعه رفتن نداره، زمان نداره و اوضاعش بسیار خطرناک است. بعد از این حرکت فیل به خونه F4 میاد و به طور غیر مستقیم از پیاده C7 دفاع کرده. پیاده C7 زدنش برای سیاه امکان پذیر نیست، چون با حمله برخاست زدن اسب در G6 روبرو میشه. پیاده در پیاده، اسب در فیل، اسب در اسب و حرکت فیل به 5. تهدید بسیار بزرگی برای سیاه ایجاد شده و اون تهدید زدن وزیر در اسب D7 هست. ملاحظه می‌فرمایید اسب در D7 و پیاده به خونه C8 بازی رو تموم میکنه. از این رو سیاه حرکت فیل D4 رو انجام میده که با C3 خوب آقای باتوینیک روبرو میشه. بعد از E5 پیاده و فیل در اسب کیش، وزیر کیش و وزیر از خونه E5 هم پیاده C7 رو دفاع کرده و هم به رخ H8 حمله کرده. شاه G8، رخ B1 و اگر بازی میخواست ادامه پیدا کنه به این صورت میرسیدیم به ادامه بازی وزیر در C5 و خب سیاه راهی جز تسلیم شدن نداره. بعد از اینکه سفید با رخ پیاده B2 رو هم میزنه، در حقیقت میتونیم بگیم که بازی تموم شده است. رخ E8، رخ B1، دفاع F3 رو هم میزنه. وزیر H3 هم هیچ کمکی نمیکنه. وزیر C6 تهدید رخ E8 و رخ B8 هست. خب این بازی برد زیبایی داشت. موارد عام در شروع بازی رو با همدیگه بررسی کردیم، دیدیم. برای تمرین بیشتر به سراغ مثال دوم میریم با همدیگه. خب ما میتونیم 3 نکته دیگر رو به قواعد خودمون در شروع بازی اضافه بکنیم. باید درباره این که به چه وسط بازی میرسیم فکر کنیم. وسط بازی ناشی از گشایش و خب برای استاد بزرگها و اساتید شطرنج صرفا سوارهای خودشون رو به بازی آوردن ملاک نیستش. بازی نمیکنن تا سوارهاشون رو گسترش بدن، سپس فکر کنن که حالا میخوان با اون سوارها چه بکنن. بعد از چند حرکت اونها در حقیقت طرحی رو برای نزدیک شدن به وسط بازی دنبال میکنن. اگه به طور مثال شما بخواید حمله در جناح وزیر رو در وسط بازی دنبال کنید، باید سوارهای خودتون رو به سمت جناح وزیر هدایت کنین، با پیاده ها با همین هدف حرکت بکنین. و نکته مهمی که باید مورد توجه قرار بدید، برپایی ساختار پیاده‌ای مشخصی هست. ایجاد یک ساختار پیاده‌ای بدون نقص و سالم اهمیت بسیار بسیار زیادی داره. آینده بازی اغلب بستگی به ساختار پیاده‌ای داره. خیلی مهم هست شما باید ضعف‌های غیر ضروری رو در ساختار پیاده‌ایتون ازش اجتناب بکنید، گرچه هر وضعیت باید با توجه به شرایط خاص خودش مورد ارزیابی قرار بگیره. مثلا به عنوان ممکنه شما بخواید ضعفی رو در وضعیت خودتون ایجاد بکنید ولی جبران مناسبی در قبالش داشته باشید. مثلا ستون بازی به دست بیاری، برتری در گسترش داشته باشید و از این دست برتری ها. بازیکنان به خصوص با مهره سفید باید برای به دست آوردن ابتکار عمل تلاش داشته باشند. داشتن ابتکار عمل یک برتری هستش که اغلب ممکنه 1 یا 2 پیاده هم ارزش داشته باشه. خب بریم بازی دوم رو با همدیگه ببینیم.
بازی هستش ما بین آقای نجم الدینوف و پیوتروفسکی سال 1940. ببینیم در این بازی چه اتفاقهایی رخ داده. حرکت E4 C6 دفاع کاروکان، اسب F3 D5 اسب خونه C3 فیل به خونه G4. سوارهای سبک رو دو طرف گسترش دادن. حرکت H3 وضعیت فیل رو روشن میکنه. فیل در اسب وزیر حرکت E6. خب در کاروکان یا فرانسه که ساختارهای شبیه هم دارن، فیل C8 معمولا فیل مناسبی نیست. از این رو سیاه در این بازی فیل رو با اسب تعویض کرد، سریع اون رو گسترش داد و به یک پوزیشن متعادل رسیده تا این لحظه. بعد از D4 اسب F6 فیل D3 گسترش و یک پیاده در خونه D4 گرفته شد. فیل به خونه E3 میاد تا وزیر رو تهدید بکنه. زدن پیاده B2 اینجا توسط سیاه اشتباه هست. چرا؟ چون که سفید پیاده از دست داد، یا بهتره بگیم پیاده قربانی کرد برای اینکه ابتکار عمل داشته باشه. قلعه خودش رو هم رفته و حالا وزیر رو احتمالاً تهدید خواهد کرد. خب حرکت اسب در اسب، سیاه در صدد این هست که تعویض‌هایی رو انجام بده تا به یک وضعیت متعادل برسه، از حملات سفید کم بکنه. فیل در اسب، وزیر برمیگرده و پیشنهاد تعویض وزیر رو میده. قطعاً سیاه تعویض وزیر رو به نفع خودش میبینه، ولی سفید از این کار امتناع میکنه به خاطر اینکه وزیرش قرار هست در حمله بیشتر شرکت بکنه. خونه C7 گزینه خوبی برای وزیر سفید هست. وزیر D8 سیاه اجبار هست رخ به وزیر. وزیر C8 رخ به خونه B1 و میبینید که سفید سوارهای خوبی رو در ستون B و D برای خودش مهیا کرده. خب بریم بعد در ادامه ببینیم که چه اتفاقی افتاده. گسترش اسب خونه D7 و بعد از اون احتمالاً به خونه F6. فیل به خونه G5 میاد. اسب F6 انجام شد. فیل در اسب پیاده و ساختار پیاده‌ای سیاه تا حدودی آسیب پذیر شده. وزیر مجدداً به خونه F3 میاد با دو تا تهدیدهای جالبی وجود داره. یکی پیاده F6 و دومی رخ در پیاده B7 به سبب اینکه یک حمله پیکانی خوب با وزیر و فیل ایجاد شده در پوزیشن. بعد از حرکت F5 که علامت مشکوک داره، رخ در پیاده B7 زده میشه. چنانچه ملاحظه می‌فرمایید سیاه امکان زدن پیاده در فیل رو نداره، چون با تهدید وحشتناک وزیر F7 مات میشه. فیل به خونه E7 میاد و حرکت فیل در C6. هر آنچه که سفید قربانی کرده بود یا پیاده‌ای که از دست داده بود رو الان با قدرت داره پس میگیره. حرکت رخ D7، رخ‌های سفید دوبل شدن و برد سفید برای همگان مسجل هست. امیدوارم از دیدن این بازی هم لذت برده باشیم. خب با هم دیگه میریم به سراغ حل تمرین ها. خب در تمرین اول نوبت حرکت با سفید هست و لطفا فیلم رو استاپ بکنید، پاسخ خودتون رو مقایسه بفرمایید. حل این تمرین 1 امتیاز برای شما عزیزان در پی خواهد داشت. خب نوبت حرکت با سفید هست. حرکت بسیار عالی و دقیق فیل آشیش انجام میشه به سبب اینکه خب رخ C8 تهدید شده و چنانچه حریف رخ رو جابجا بکنه با فیل F4 میتونیم بهش حمله بکنیم. در ادامه بعد از حرکت رخ آهش میبینیم که سفید سوارهای خودش رو به جریان بازی میاره، به مرکز اضافه میکنه. بعد از اسب 8 اسب E5 و بعد از یک سلسله تعویض‌ها ملاحظه می‌فرمایید که وضعیت از آن سفید هست، برتری به وضوح مشاهده میشه. خب برمیگردیم به وضعیت اولیه و چنانچه که حرکت قلعه رو اینجا سیاه انجام داده، خب تفاوت سفید پیش میفته. بعد از اون رخ E1 دو پیاده قدرتمند در مرکز داره سفید و بعد از اسب F6 فیل به خونه J5 برتری از آن سفید هست. کارهایی که در گشایش و گسترش میخواست انجام بده با موفقیت انجام داد. میریم به سراغ تمرین بعدی. حل این تمرین 1 امتیاز برای شما عزیزان در پی داره. خب در این تمرین نوبت حرکت با سفید هست و فیلم رو استاپ بکنید و پاسخ خودتون رو پیدا کنید. چنانچه حرکت
E6 رو پیدا کردید، یک امتیاز برای خودتون در نظر بگیرید. فیل در E6، اسب در فیل و ملاحظه می‌فرمایید که وزیر از خونه H5 کیش داده و سوار رو در حقیقت از سیاه جلو میفته. با حرکت J6 حرکت وزیر در فیل و برتری متریال از آن سفید هست. یک امتیاز هم برای حل این تمرین در نظر بگیرید. میریم به سراغ تمرین بعدی. نوبت حرکت با سفید هست. فیلم رو استاپ بکنید و در نهایت پاسخ خودتون رو مقایسه بفرمایید. خب پوزیسیون جالبی پیش رومون هستش. سوارهای سفید گسترش خوبی پیدا کردن. شاه سیاه قلعه نرفته. از این رو به قربانی فیل در F7 می شود فکر کرد. قربانی فیل در F7 با شاه در F7 اسب J5 کیش و وزیر میاد به خونه B3. تهدید مات در خونه F7 و E6 به وجود اومده. بعد از برداشته شدن اسب هم وزیر E6 کاری از پیش نخواهد برد. بعد از زدن شاه در اسب فیل و حرکت وزیر H3 که مات زیبایی رو با هم شاهد هستیم. برای دیدن پاسخ صحیح این تمرین هم یک امتیاز برای خودتون لحاظ بفرمایید. میریم به سراغ تمرین بعدی. یک تمرینی با 3 امتیاز. نوبت حرکت با سفید هست. فیلم رو استاپ بکنید و حرکت صحیح رو برای سفید پیدا بکنید. خب در این تمرین سفید با حرکت وزیر E3 پیاده آ رو نشانه گرفته. پیاده A7 و خب هدف فیل در اسب هست. ببینیم که سیاه چه پاسخی انجام میده. شاه به خونه B8، اسب گسترش پیدا میکنه به خونه C3. تهدید اون رفتن به خونه D5 هست. بعد از پیشنهاد تعویض وزیر سفید از این پیشنهاد خودداری میکنه. وزیر رو به خونه C5 میاره. اسب E7، اسب منتقل میشه به مرکز صف خونه D5. تهدید زدن اسب E7 هست. بعد از وزیر D6 وزیر در وزیر پیاده و ملاحظه میفرمایید اسب در اسب، اسب در اسب، فیل در فیل، رخ در فیل. با حرکت رخ D1 سفید ضعفی رو در اردوگاه سیاه ایجاد کرده و همونطور که ملاحظه میفرمایید فشار بر روی این پیاده وجود داره. خب برای دیدن این لاین 3 امتیاز برای خودتون لحاظ بفرمایید حتما. میریم به سراغ تمرین بعدی. خب بریم به سراغ تمرین بعدی. نوبت حرکت با سیاه هست و قرار هست برد سیاه رو پیدا بکنیم. شاه سفید در مرکز قرار داره، شاه سیاه همچنین، ولی نوبت حرکت با سیاه هست و ابتکار عمل با سیاه. ساختار پیاده‌ای ضعیفی رو در اردوگاه سفید شاهد هستیم. ملاحظه می‌فرمایید که پیاده‌های H3، H2، C4 و C3 و D5 و A و F پیاده‌های ضعیفی هستند. سیاه از این موقعیت استفاده میکنه. با حرکت اسب 4 تهدید اسب C2 رو ایجاد کرده. چنانچه قربانی پذیرفته بشه فیل کی، شاه بالا و تهدید وزیر. وزیر J3 اجبار به نظر میرسه و راه برای ورود وزیر سیاه باز شده. کیش، حمله دوگانه به رخ. پیاده C4 اول با کیش زده میشه و مجدداً فیل در فیل و رخ H1 هم زده میشه. از نظر متریال وضعیت به سود سیاه هست. خب برای دیدن این لاین تا آخر 2 امتیاز برای خودتون در نظر بگیرید. میریم به سراغ تمرین بعدی. در این تمرین نوبت حرکت با سفید هست و برد سفید رو قرار پیدا بکنیم. شاه سیاه موقعیت نابسامانی داره، همینطور وزیر. در اون طرف رخ در ستون شاه و وزیر قرار گرفته. پس سفید حرکت اسب 4 رو شایسته است که انجام بده تا اگر حریف بپذیره ستون بر علیه وزیر و شاه سیاه باز بشه. خب در این حالت نوبت حرکت با سیاه J5، فیل J3 و شاه فرار کرد ولی خب با F3 روبرو میشه. برخاست فیل در حقیقت میتونه وزیر سیاه رو محدود بکنه و اون رو بگیره. چنانچه پیاده حرکت کنه به خونه D5، پیاده در پیاده وزیر و پیاده در فیل. از نظر متریال وضعیت تقریبا برابر هست ولی فشار بر روی پوزیسیون سیاه به مراتب بیشتر. فیل به خونه F3 میاد. اسب E4 آچمز شده. بعد از اسب F6 وزیر هم اضافه میشه
و خب در ادامه وضعیت سفید به مراتب بهتر هست. در این موقعیت چنانچه سیاه رخش رو هم به خونه E8 بیاره با فیل E5 مواجه میشه و حتما متریال از دست میده و برد سفید مسجل هست. برای دیدن کامل این تمرین 2 امتیاز برای خودتون در نظر بگیرید. میریم به سراغ تماشای تمرین بعدی. نوبت حرکت با سفید هست. شاه سیاه رو مجدداً در مرکز صفحه میبینیم و خب سفید قلعه رفته، سوارهاش فعال هستن و قانون به ما میگه که در این حالت مرکز رو به نفع سفید باز کنیم. حرکت E5 حرکتی است که 1 امتیاز برای شما عزیزان در پی داره. بعد از اینکه اسب به خونه H5 اومد فیل تهدید شده، ولی پیاده در پیاده وزیر تهدید شده. رخکیش شاه به خونه F8 و بعد از فیل در فیل مشخص تهدید مات رخ E8 به وجود اومده که سیاه میبایست اون رو دفع بکنه. بعد از اون وزیر به خونه B5 میاد. سیاه فرصت نکرد که تهدیدات خودش رو عملی بکنه. ملاحظه بفرمایید فیل در D6 کیش و وزیر زده میشه. تهدید مات، متریال، همه چی از نظر برتری های یک بازی شطرنج سفید جلو هست. 1 امتیاز هم برای این تمرین برای خودتون کنار بگذارید. میریم به سراغ تمرین بعدی. نوبت حرکت با سفید هست. شاه سیاه در مرکز، فیل در خونه طبیعی خودش خونه G7 قرار نداره و خب چه بهتر که ابتکار عمل رو سفید ازش استفاده بکنه. حرکت مورد نظر حرکت F4 هست. تهدید وزیر به B8 رونده شد و فیل در F7 شاه رو به بیرون میکشیم. وزیر B3 برای کیش بعدی آماده شده و اسب‌های سفید موقعیت بسیار عالی رو در وسط صفحه دارن و سوارهای سیاه غیر فعال و منفعل هستن. فیل D6 و اسب به خونه E6 میره. تهدیدهای بسیار زیادی در خونه C7 به وجود اومده. بعد از B5 اسب C7 کیش، شاه به خونه E7 و حرکت جالب توجه اینجا اسب D4 هست، نگرفتن رخ. خب وزیر E6 تهدیدات مات رو داره ایجاد میکنه. خب چنانچه حریف شاهش رو فرار بده، باز اسب C7 به E6 میاد کیش و بعد از اینکه شاه کنار رفت اسب D8 تهدید مات در خونه E6 F7 وجود داره. چنانچه شاه بخواد اسب رو بزنه با اسب C6 وزیرش رو از دست خواهد داد. بعد از رخ F8 اسب وزیر، چنانچه وزیر حرکت کنه وزیر E6 کیش میدیم و در خونه E7 مات میکنیم. بعد از رخ F7 وزیر متریال و خب کسب برتری و پیروزی. 1 امتیاز برای این تمرین در نظر بگیرید. خب نوبت حرکت با سفید هست. در این تمرین موقعیت شاه سیاه ناجور هست و سوارهای سفید فعال. بنابراین میطلبه که سفید اقدام به انجام یک قربانی تماشایی کنه و بعد از وزیر رخ H به جریان بازی میاد. وزیر حمله کرده برای تهدید مات در خونه F7. بعد از F5 وزیر به خونه E5 میاد. تهدید رخ H8 رو ملاحظه میفرمایید. رخ به وزیر ورود پیدا میکنه، باز هم با تهدید مات در خونه F7. رخ به خونه G7 و اسب در E6 بازی رو به نفع سفید تموم میکنه. تقریبا بلا دفاع هست. تهدیدهای رخ D8 کیش و وزیر در F8. برای دیدن کامل این لاین 2 امتیاز برای خودتون در نظر بگیرید. میریم به سراغ تمرین بعدی. نوبت حرکت با سفید هست. خب در این دیاگرام پیدا کردن حرکت خوب یا شاید تنها حرکت خوب برای سفید جالب توجه باشه. اگر حرکت H3 رو پیدا کردید برای خودتون 2 امتیاز در نظر بگیرید. چرا؟ چون با حرکت‌های عادی D3 قلعه فیل سیاه امکان ورود به خونه H3 رو پیدا میکرد. از این رو حرکت مناسب برای سفید H3 هست. حرکتی پیشگیرانه. پیدا کردن همین حرکت 1 امتیاز برای شما عزیزان خواهد داشت. میریم به سراغ تمرین بعدی. نوبت حرکت با سفید هست. وضعیت جالبیه. سوارهای سفید فعال هستن و حمله ای رو قراره بر روی قلعه سیاه
شکل بدن. لطفاً فیلم رو استاپ بکنید و جواب رو پیدا بکنید. حرکت اسب G5 یک امتیاز برای شما خواهد داشت. حمله به خونه H7 رو ملاحظه می‌فرمایید. سیاه حرکت F5 رو انجام داده. خب با حرکت H3 فیل رو از اینجا دور میکنیم به خونه H5 و حرکت قلعه وضعیت شاه سفید ایدئال شد و حالا بر روی پیاده ضعیف F5 فشار وارد کرده. چنانچه حریف فیل رو به خونه J6 بیاره با حرکت اسب به خونه B5. خونه D6 چشمک میزنه، یک پایگاه ایدئال هست که توسط پیاده E هم دفاع میشه و چنانچه حرکت اسب به خونه آ6 رو ببینیم، اسب D6 و برتری از آن سفید هست. یک امتیاز هم برای این تمرین برای خودتون در نظر بگیرید. با هم دیگه میریم به تماشای مثال بعدی. ببینیم که در وضعیت بعدی آخرین مثال چه اتفاقی قرار هست بیفته. نوبت حرکت با سیاه هست. در این وضعیت سوارهای سیاه گسترش پیدا کردن، سوارهای سفید به جریان بازی نیامدن. از این رو ابتکار عمل از آن سیاه هست. فیلو میاد به خونه B5 بعد از C4. خب رخ E1 هم عملی نبود چون با حرکت رخ E8 همراه میشد. بعد از C4 فیل در رخ میاد به خونه E1 و فیل به خونه جالب توجه D5 وزیر نداره اون رو بزنه. قربانی بسیار جالبی هست چون با فیل در H2 مواجه میشه. بعد از وزیر به خونه D3 وزیر اضافه میشه. فشار الان بر روی خونه H2 توسط سوارهای سیاه رو مشاهده میکنید و وضعیت سیاه خیلی بهتر هست و میتونه برد رو از آن خودش بکنه. همچنین حرکت G3 میتونه وزیر رو به H3 بکشونه. خب دوستان عزیز، امیدوارم از این فصل هم لذت برده باشید، نکات خوبی رو یاد گرفته باشید در اصول شروع بازی که شروع بازیتون حتما به وسط بازی باید ارتباط داشته باشه، همچنین به آخر بازی و در شروع بازی اصول مهم رو حتما رعایت بکنید تا بتونید برتری داشته باشید در این بازی. شما رو به خدای بزرگ میسپارم، به امید دیدار شما در فصل 5. خدا نگهدار.